خیلی ممنون. اسماعیل قشنگه همه داشت اون دی باشه همه رو یارو. سلام علیکم. سلام خوبه قطعا. خسته نباشید. خوب هستین؟ سلامت. خدمت شما. خیلی ممنون. خواهش میکنم. مقداری وسیله بین راه با خودم گرفتم براتون آوردم. خیلی ممنون. زحمت کشید. دست در نکنه. خواهش میکنم. کسی که اینجا مزاحمتون نشد؟ نه شنو میرم. خبر رفت داخل روستا یا چشمی؟ چطور پاسبانی با تلفن هست؟ بله داخل روستا هم رفتم، همراه اسماعیل رفتیم. از یحیی چند نفر از افراد کدخدا رو جمع‌آوری کرده بود، میخواستن کنار چشمه‌ای بود که همراه سید اونجا رفته بودیم، چند روستا اونورتر. آره اونجا بودن، رفتن اونجا، شب اونجا موندن. اول شکشون سر اسماعیل بود که میگفتن آقا چند روزی اصلا غیبش میزنه فلان بهمان. ولی اسماعیل که باشون رفت خوشبختانه فهمیدن که مقصر یحییه. اونا را به مکان غلطی برده بود، جایی که اصلا شما نبودی. ولی خوشبختانه شکشون برطرف شد. خدا را شکر. یحیی به اسماعیل شک نشید؟ اولش شک کرده بودن به خاطر اینکه اسماعیل میگفت آقا این راه رفتن ما بیهوده است، میخواست یعنی مانعشون بشه که حتی سرنخی هم به دست اونا نیفته. ولی خب وقتی رسیدن اونجا چیزی پیدا نکردن دیگه شکشون برطرف شد. خدا را شکر. اسماعیل درد سر ازش چند خراب نیفته من درد سر شاید بفهمه یعنی مشکل چی زاده که اگر یا بفهمه همین راحتی بلش نکنه چه درس خانم راحتی بلایستش شد. بله دایی سید هم همراهشون بود، یعنی در واقع دایی اسماعیل خودش. جوری رفتار کردن اونجا هم که هیچ نسبتی انگار به هم ندارن. میگم افتا با یحیی. بله چکنه به اسماعیل باید مشغول باید بیشتر مواظب. اگر یحیی شک کنه چی؟ اسماعیل خودش میدونه چی کار کنه. خیلی ممنون آقای فیلمبردار. بالاخره هم این مسیر هم سختی است، خود اسماعیل تحمل کنید. ممنون. دیگه جمیل خانم چیزی که ما به شما قول دادیم، شما هم نیازی نیست ناراحت باشید. الان این مسیر پر از خطراته، چون اهالی روستای شما در جهل نادانی به سر میبرن. یعنی فرد آگاهی داخل اون روستا نیست که بخواد اهالی روستا رو نصیحت کنه. به خاطر همین خیلی مشکلات زیادی پیش روی شما هست که باید این موانع رو از سر راه بردارید. باشه ممنون. من مرطوری بوی تعمیلی کنم تا بالاخره منم طلاق تا کور پیش رو. حالا تا اسماعیل هم بیا باش صحبتی کنم. حالا بازم من به روستاها میرم، هم روستای جلاله هم روستای سیدینا، که ببینیم یحیی اعتراضش چجوری پیش رفت، چه صحبتایی کرده بود. اینجوری بهتره، میفهمیم که داره چی کار میکنه، حرکاتش رو زیر نظر داریم. شما هم باید اینجا خیلی مراقب باشید. باشه آقای فیلمبردار. الان سید اولا به خاطر چه برای پیل جور کنه طلاق ما افتام درس. الان اسماعیلی ری کمش میکنه نیخوام بیفتم درس. برای خدا خواهم چه کمشش کنه. دیگه جمیل خانم تو این راه افرادی که مثل اسماعیل باید شما رو ببینن که شما حق با شماست، به شما بپیوندند.
اینجوری بهتره. باید کم کم همه این هدف چیزیه که هدف کل روستاست، کل جوانای روستاست. همتون باید دست به دست هم بدید تا این که خدا از روستا بندازید بیرون که جوانا دیگه زندگی آسوده‌ای داشته باشن. اگر بیشتر مامورل هم مثل اسماعیل واقعا سر عقب بیان خان سی منافع خشه نه سی مردم کار نیکنه زمانه هم سی همی بشو استفاده کنه مامور خان شو کنه. اگر بفهمه واقعا سرنگونی بود این حکومتش. امیدوارم بقیه هم بفهمه. امیدوارم که هر چه زودتر که خدا از این روستا بره به جوانا زندگی راحتی داشته باشه. الهیام خیلی ممنونم بابت رسیدی. خواهش میکنم جمیله خانم. من یه لباسی براتون خریدم دیگه، با عجله بود. امیدوارم که خوشتون بیاد. خیلی ممنون آقایتون مردم. همه طورت کمک میکنی. قشنگم رنگش. خیلی ممنون. خواهش. حالا بعدنی پوشم شد. او لباسه هم بردم دام صاحب باق. گفتم اگه چی نیازشو داشت برش. دنی پوشم شد. لباسایی که از خونه یحیی برداشته بودی؟ ها او دفعه اسماعیل رفتی یه بارده ایچی بین لباسه یحیی مطمئن آشناسی. کار خوبی کردید. هرچه ما سرنخهایی که از خونه تون آورده بودید هرچی کمتر باشه بهتره. برای ما هم برای خودتون هم برای ما بهتره. باشم. تا الان آمد خوبی سرحن قرار دید. از این طرف سید، از این طرف اسماعیل. اولین چه سن کمیتون که آقای فیلمت داره لباس زخی لطفش فراموش بیننده عزیز واقعا امیدواری بمید. زیادی هم دارم انجامش بدیم. از این طرح درد سر روستا و اوده اسماعیل دویش آلوش بیشتر یحیی جرح شک نمی درد سری افته. خدای خود کمیچش کن. کار زیادی داره. ایزم شو کنم بالا بریزیم شو. یک شیشه خواهر سیر. به پنجره نمینیم. یه داری هم باید مبرا کنیسش. اسماعیل سلام علیکم. سلام خوبی؟ خسته نبود. سلامت. خوبی؟ سلامت. سلامتی.
یا این ساختم آوردم همه خوب یا نه؟ خوب نیست خوبه نه؟ بالاش چجوری؟ ها؟ بالاش چجوری هست؟ ای بالاش جفته ما بود که دینه ها داخل شد ها یا خواسته اینه میتونیم چیز قشنگ اینش کنیم که حالا توی لوله آبوز پیش این واز بس آبوه توی چی؟ کنیم خواهر همون روز رفتی داخل روستایی هستی در سری زاچ؟ اجازه اینو واز کنم اول یا اخته نمیشه درد سر درست کرد ولی دو شانس آوردی چک یا؟ یوشنی ما رفتم روستا اول شای که ویدیو فکر کردم میگه جایی تیره بدم فکر کردم فهمه سه ویدی وقتی گو نوع شک دارم یون فهمه سم که در ازا فهمه سم که یو هنوز 100% نه اونی که بوده شانه بدم سمیو باشو رفت اولش اصرار کردم که مریم چون خواستم بدونم اون بفهمه نمونه خان کیو افسرده واقعی بینی گمسه بود نقاط داشت بلی نشون میدی چونی مانی قالا چی چنابی بیتابره بردم شروع شدیم که هیچی نیست و یشکی بس مو عوابه مورم بس موزر بس بدی خود خوب خدا شده نفهم تازه که کری باید به یه دیدی بود اگرم شاطر نقشش کافی باید کشو نکنه بلای کنه بیان چیزی پیدره به چیزی هلالا دست سبانی یکی دید کاری سی مردم نیست یایات صبح خیلی خیلی ای کار انجام میده میگم چه یاد اصلا حرف خوش نیر داره میگم گس داشتیم راستی یه خورده اسمش رو سر اسمای به اول باید مواظب بود یا خود کوی افسرده و آبیره به رفتاره بدی و خوشش میده تو مواظب است اصلا نگران نبود البته یه قبل هم بودی الان نمیشته فقط تعجب ایره نه که حالی خوب افتار باش هر کاری هم میکنم محل نینه حتما یه وضعیه دیوشو داره شو نفهمسی؟ بگو یه وضعیه دیوشو داره یا همه نکوشیزه نه اونم چه کرده ایده تا یعنی افتار باید هر کاری کنم توی داره فقط خود باید مواظب باشی نه مواظب هستم بازم هست بازم؟ یه دون نیست اما استنبیلیه بیا او کنیمینش باشم آنو نه اسمای دل رفتی داخل روستا خطو داخل روستا خونه رفتم والا یا هم نمونم چی خاخش معلوم صبح تا پسین مشروعیتی که من گردن حواس مو واقعی جمع تا آن به داخلا گفتن و دنبال مو واقعا مو دنبال سنه یا دونه زندگی ادامه ناره بازن سیش تلاشی اتفاقا همین دوش همش گفتم همین لاجوم هم باش رو بمونم گفتم حتی داخل زنه بیبره
بیا بشی بیا خیلی بتونی هم موافقت کردن دیگه خب خوش قبول نمیکنی اون دیگه اذیتتون کردیم با انتقامش بگیرم خیلی واسه زن کن از این بعدن میتونم برای ازای کار کنم بیشتر نی حالا پیله میتری و یه طریقی رو دست بیاری بالاخره آتونا و درس کنه اسده به بفهم دست دارم و اون خانم معلم ده نگفتم منم به موضوعی حس حلش کنه نیست که از اون دوباره چی شناسم یا ماشینام ده به هولی وقت اگر مشتی خوش خبری که میخوام بترس آیه سفتا و شما بتونیم کنیم بره بعدش زمیده باید داری یه متری بیاریم اینو متر کنیم داری بسازیم پنجره بیاریم ای پایی اینا پای نه فکر کنم پلاستیک پای داره ولی نه باید پارچه سقفی بیاریم زدیم پارچه بیاریم تو بعد پاره نیبو قشنگ میخوشو کنیم قشنگ شکل هستید همین قشنگ نترس شاید الان کار داشته بودیم و کار میبرسیم کم وجه بتریم برسیم یه فوق کار یا مشکل یا شوره در سکسیتی دادی کنی یا دیده تموسی دراز چه دومی بهتر آبی بیشتر قشنگ به بالا روشن دو واسه تکون نخره دو تیرش استفاد شو بیدم سرد نو اسم واقعا باید ممنون از اون طرف رفتارل و حرف الچینای آمد یه ایران تحمیل کنی از این طرف من خطری کنی یه ایره بس دیری کنی به کرده که مکمه چی کنی واقعا شرمنده اونا تو یه خوبی تجربه ما خیلی کاری کنیم یا اصلا کارش نیال داره و باید خوب هم گیره داشته خانه نیم باید حرف خوشی گفت به اول بزن چون پیچی کنه اوس معمول خان بی همه چی ترس کنه الان هم تری یا هم یه روزی فرمه خوشی اشتباه کرد میگه اون روسیش دیره هیچ وقت ابراز پشیمونه اینه که بنظر لیکنه هر آدمی بود پشیمونی بود نه دیر زی داره یعنی نه هر آدمی بود مثل موقعش پشیمونی این آدم هل خان گوششونه پر کرد تا بخوان مصرف آبونه کارل دوریشش به همین نگام زمانی منصرفی بود که پشیمونی دستیش سودی نار
همه سنواش دوشم فرصت نکه دومنم بس دوشم فرصت نکه دومنم اصلا پرونده ده چه دی این یایات چه ده واسونه بیاسنش حق ده اعتراض داره پیچی که اعتراض داره ده حدیب الان زیادن میخواه پیگیر شد باید چک کنه نه بخواد میرن سال پیچش کنم که شک کنه بیا تا سرطان بیا چوی بخواه صاحب زمین شما انگار میتونی ریخت پس چشتکاره من طرف های ریخت اصلا سکو باید بگم این چند روز مردمی آسر زمینش کشتی کنن یه ریزن علی ریزن میگم چه یه وقت استرسی نما حکومتت قشنگ جواب شده باشه چون که یه دفعه اینی حرفی زنی استرسی بوی شکر دیشون رایده نواسته جمع کن این زمین هم خوفه نکنه انسان بریزه یه دفعه میشه شما دی باید تا آدم بیومنه نومن این زمین هم نومن همون روز فنا چمو جوش اومد خب به تالا نومد خوش نجوش البته بارون هم نزه حق داره یا رسوگل هم زینه با سر چترینه نورده دونم تشنه و دو آساره نبیچ تو این نیست شیرین آره در نرفتم هرش بپرسم نمورده بیارش آی نادریز خیلی نه نه خیلی البته حق داشت و اعتراض یا ثبت ها بخو یه دادگاه نزدیک یه ماهش فرصتی ده که برو حرف لیانه بشنفه دفاعی یعنی باید بشنفش بعد نظر سنجی کنه اونه خواهی یه پرونده تبدی پرونده نیسته یعنی چندی پرونده از دستشونه نیده اینده خیلی مستقیم نیام پرونده تو رسیدگی کنه من اون پرونده در رسیدگی کنه بخوای نادر تمام تلاش کنه اگر یه اعتراض نیستی سرش ده خیلی یابی را با این چیز مثلا آیدان شادر دابی ده بهتر بی اگر یه اعتراضی سرش شرایطش بدتر آبی خیلی پناه بخ خواهد خدا خوش بخواه خیلی میشن خیلی هم دلخوری نبارد صدای خوب رو بدید انگار خب آمدن بزنشو تا که صبح که پارسی بیامد
رفتی جای هم سکار نه ده نه رفتم زلبه گفتم تا من چه اتفاقی افتاد روستا حال خوبی کردی ما شاید اصلا یه جایی من دیده بود با کسی نام یه دیگه نشونی من پیدا کرده بود سه من نرفت گر پیلیچی لازم داری بگو من فعلا یه خورده پیل تیمسه نه ممنون اسماعیل سلام همه طوره تو میشه میکنی اگر هم نیاز داشتم چی کن فعلا نیاز دارم ممنون Hatırlayın derim ne? بعد نیستو Ne? باش باشه باید کاریش کنیم کیلو دولولی دو دومه بسه دومه بسه نمیده یکم اوبری بیا برو نفر Nasıl? بس فقط این بالاش اگه همیتون بیامش تا بالا یه سوزه یه شوید سوزه به تا صبح تا یه لوله بخاری برام بیام تا دومه یه تا آهن اینا آی رو لوله بخاری میای رو یه شما رو ساز ریزه این بیام بالا غیر فیدن این شام درست کنم نوردا فیدن ریخه سرش خواهی کنم میخوایی مختزر مکن یه دونجیدی اگر به ترسیم بیوردیم خوبی من با آبی بیدنیاری جت بریز این سری نه اوز قشنگ سیمانش زیتون یه دنیا داره Gel böyle Simona böyle sana. میخواییش آن جنه ایتسونه بون قشنگ یا بود نما ببرش نیده نمایی دارش Bunu şu beş. نه Şurada. اما اصلا ارگوی یا نه تا یه سفت تا بود قشنگ سرش سیمان
امو جله دارم پرسیم امو چپون چیاره بهش گفتم آنی های روی چند روزه مشکوک نوا بیگش خب نه من متوجهش نوا بیرم متوجه دیده میشه؟ نه استوابی گم مازه بود شاید هم نقشه ششیده بود سجله خود آب او گفتش میدونم اگر هم دیره بوم تشناسم یه اطراف روستاشمون این طرفه شاید به روستای ما بود شاید بحش گم شده بود دوری چی پیچی گفتی با یه هر روزایی شینه انگار یه چیز نظر داره آره میارفله ویزیرم ولی خشنگه مازه بود شاید خواهی بلای سرت بیاره یا یه آدمی بود چند داشته بود ها یه مزاحمتی یه چیزی ایجاد کنی گفتیش به هر حال بگه که دیدیش یه اطلاعی به بس گفتم گوی مسیر که دست کو من یه آدم مشکوکی میبینی باید مشخصات که باشه اگر دیگه بهش پرسی کنم من اسماعیل های و آلود بگفتی چه؟ بگفتی ریعه بود دنیا من روستامون ببینین و مردم آسیب رسونه با یه بیعقلیش مش گفتم من قبول کردم دید ها یه حالی من یه ببینیم چون دنیا یا من فردار سی شدم بلش نیکنه هیچ منی آدمک عقل دار نیستی چه بود یکی نبانه ما یکی نبود کار اشتباهی همشون هم بده هر کسی به نام خودش بله بده او buraya olmuyor Yastığımı uçurdun ne? آه Pasta ve ta geçen bir ara yine plan درست کنیم این بالا نه درست کنیم yine mabada اسماعیل دستتو بشور بیا یه جدول دست در نکنه شو همون رو تا لحظه اینه خود بخیر بیا همیشه راتون بی داخل باخت یا بنزینه یه دول شده کن یه دول شنده ها دست در نکنه خود بشه بخیر کاملی درده این سیمانی کنو سیمانشو بکشم داخل چه خیلی چشی پشتشه میزونش کن
این بهتر آبی. Bra. Så ja. Men چی خیلی تا بسونو بیارم. تا چی خیلی؟ چیزی نخیم بریم مثالی بیاریم. آزور فیدن نیخیم. اینی بس. شنی خیلی. شنی هم زیاد نیخیم. زیاد نیام. چلی. یه پارچه فقط خیلی سی که درستش کنیم. متر یا آب بیا، فقط متر یا تا این نه علاوه. با حوصله کاری کنی اسمت قشنگ شد چه تا این قشنگی که اینجا میده و توی تلیزه یکی تمون چه؟ منش هم قشنگی که من تا اینجا جد سفید بزنیم این هر رنگی دیلت بخواه بزنی اینو بزنی دیواریت باشه قشنگ دست زمینه میونه دمیو و صبح بس آویدی و بالاش همه داشت اودی باشه هم رو یارم اگه صبح شون نابود کرده آب زمیده اینه اندازشم به زیرم دوستی کنم یه این کردم کسی پایینش زیاد چناوام تکون نخیلی زیتون کنم یعنی این چناوو یه لولای باید دمش بخواه یه لولای دمش یک کیلو یا یکی زنم ستش فرقی ناره خوبه؟ ایده بود درش تا ایدهش همی پوشم فقط یکی ازش اینا آزا که ایتون وازا خوبه؟ قشنگ خب تو دهنده مواظب خود بی شما مواظب خود تو بوین تا اون برم داخل روستای زلاله چون نگاه کورنی نیست تو دام اما تا مواظب خود اسمار خواهشم بگیرم مواظب خود نه بلاچی بسر سید آوردن تا اون مدت بسر تن بیاد چون واقعا می این مسید به کمکی نیاز دارد به هر حال حدسی بوی روزی هم ایفهمه که ایشان با تو در ارتباط و حدسی ولی خب باید آماده بود سور روزم آماده بود بهتره احتیاط حدسی بود احتیاط بکنیم بهتره خوب کارمالی سلام سلام خدا رسیدیم به چند کردن اونو داخل خبراتی زینه بخورسوش
چیز درد سری سی اسماعیل ایجاد نکنی نفهمه چه که مچه میگه اگر دویش فهمست مطمئن و یعنی خبر داری که